بسم الله الرحمن الرحیم. در مورد قدیر در ادب فارسی و مدح مولای کائنات حضرت علی بن ابی طالب شعرهای بسیاری در زبانهای مختلف هست، در بین اقوام مختلف، ملیت‌های مختلف. در شعر فارسی هم به هر حال از همون آغازین سالهای شکلگیریش و سبک خراسانی ما شعرهای بسیاری رو داریم که در مدح مولای کائنات حضرت علی سروده شده. شاید بزرگترین شاعر شیعی که با این خصوصیات شعر گفته کسایی مرغزی باشه که در مرو خراسان قدیم بوده و یک شاعر شیعی بوده و در کنار اون شاعری مثلا ناصر خسرو قبادیانی، خود فردوسی طوسی و بسیاری از شاعران دیگر برای حضرت مولا شعر دارن یا به قدیر اشاره کردن. در حدود 50-60 سال بعد از فردوسی هم شاعری به نام ربیع بوده که کتاب علی نامه رو نوشته که اصلا یک وصفی از مولای کائنات هست و این ماجرای حضرت مولا و مدحش در بین شاعران همون سبک خراسانی پررنگ بوده و بعدش که خب سبک هندی و بعد هم سبک عراقی و بعد مکتب وقوع و سبک هندی و بازگشت و تا امروز همیشه این ادامه داشته. هر شاعری برای سند شاعریش و اثبات شاعریش دو کار رو همیشه کرده بدون اون که ازش بخوان. این ویژگیه که به هر حال در بین تمام شاعران بزرگ هست، یکی نعت پیامبر گرامی و یکی مدح مولای کائنات حضرت علی ابن ابی طالب در شعر تمام شاعران بزرگ به نوعی هست. شما سعدی، مولانا، هر کدوم از این بزرگان رو می‌بینیم، حافظ، اینا همه اشاره شده هم برای حضرت ختمی مرتبت هم برای حضرت مولا علی. در سرزمین هند هم خب باز بعضی از شاعران بودن که با پررنگتر به این موضوع پرداختن. به عنوان مثال در روزگاری که بیدل بوده خود مولا، خود جناب بیدل شخصیت بزرگ، شاعر بزرگ، توجه بسیاری به این موضوع داشته و تو محیط اعظمش در اون دورهایی که داره توجه بسیار پررنگی داره و یک شاعری به نام فقیر دهلوی که در مجموعه شمس الضحی شو من تا یک حدودی هم تصحیح کردم و خوندم، البته چاپ نکردم هنوز، ولی دیدم که چقدر پررنگ به موضوع امام علی و 14 معصوم پرداخته. خب ما در بزرگترین شاعر تقریبا شبه قاره که قدیمی ترین هم هست تقریبا مسعود سعد. در آثار مسعود سعد هم باز توجه به حضرت مولای کائنات هست و تا میاییم تو شعر روزگار ما به خصوص بعد از سبک هندی، بعد از صفویه بسیار پررنگ میشه این موضوع و در شعر امروز هم به هر حال بسیاری از شاعران هستند که به این موضوع پرداختند. بنده اجازه میخوام یک شعر خودم رو که هم ارتباطی بین هند هم ایران داره و هم به موضوع قدیر پرداخته شده رو براتون بخونم. کاروان از 7 شهر عشق و عرفان بگذرد، راه بیت الله اگر از هند و ایران بگذرد. مهربانا یک دو جامی بیشتر از خود برا، مست‌تر شد تا قدیر از عید قربان بگذرد. ما یه دهه‌ای داریم، دهه ولایت، دهه امامت، که از قدیر تا از عید قربان تا قدیر. مهربانا یک دو جامی بیشتر از خود برا، مست‌تر شد تا قدیر از عید قربان بگذرد. خون نمیخواهد چنین گفتند رندان پیش از این، کیست میخواهد که از خون شهیدان بگذرد. نغمه‌اش در عین کثرت جوش وحدت میزند، هر که از مجموع آن زلف پریشان بگذرد. پرده عشاق هاشا بی ترنم گل کند، شام دلتنگان مبادا در غم نان بگذرد. وای روز ما که در اندوه و حرمان سر شود، حیف عمر ما که در دعوا و بهتان بگذرد. خون سهراب و سیاوش سنگ فرش کوچه هاست، رستمی باید که از این آخرین خان بگذرد. کاش که این روزها بر ما نمی آمد فرود، حسرت این روزها بر ما فراوان بگذرد. کافر از کافر گذشت و
گبر یار گبر شد، کاش می شد تا مسلمان از مسلمان بگذرد. حال و روز عاشقان امروز بارانی تر است، نازنینا اندکی بنشین که باران بگذرد. از شراب مشرق توحید خواهد مست شد، گر نسیم هند از خاک خراسان بگذرد. نکته آخر این که قدیر با همه واقعیتی که داره و در کتاب‌های تاریخی بهش اشاره کردن، هم اهل سنت هم در منابع شیعه و حتی در منابع اهل سنت بیشتر هم توجه کردن، قدیر باید با همه این وجود به وحدت برسونه ما رو. حضرت مولا علی محبتش در دل همه انسان‌های مسلمان و غیر مسلمان هست و برادران عزیز اهل سنت هم توجه خاصی به این موضوع دارند و ما هم که اهل شیعه هستیم باید بر این وحدت تکیه کنیم و تلاش کنیم که مسلمان‌ها با هم بیشتر نزدیک بشن. خیلی ممنون. शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रब्बुल आलमीन है, रहमानुर रहीम है, मालिक यौमिद्दीन है, हम जिसकी इबादत करते हैं और जिससे मदद चाहते हैं। दुरूद सलाम उसके नबी बरहक सैयदुल मुरसलीन, खातिमुन नबीन, शफीउल मुज़नबीन, रहमतुल लिल आलमीन, गुंबद खिजरा के मकीन जनाब अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आल और असहाब पर। हज़रत अली करमल्लाहु वजहा इन इस्लामी तारीख़ में नहीं, इंसानी तारीख़ में इस एतबार से बड़ी अहमियत के हामिल हैं कि वो मौलूद काबा भी हैं और शहीद राह खुदा भी हैं। जब नमाज के लिए वो गए तो वो शख्स जिसका जन्म एक मस्जिद हराम में हुआ, वो नजफ़ अशरफ के अंदर एक मस्जिद के राही के तौर पे उसके हिस्से में शहादत आई। दूसरी बात जो है उनकी ये है कि अपनी फिरासत के एतबार से, अपनी शुजाअत के एतबार से, अपनी सिकाहत के एतबार से, अपने तक़वे के एतबार से नबी के जो जानशीन हैं और सहाबी हैं उनमें उनकी बड़ी अहमियत है। जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मक्के से मदीने हिजरत का फ़ैसला किया तो अपनी नियाबत के लिए बिस्तर पर हज़रत अली को सुलाया। और उसके बाद अगर हम देखें तो पूरी तारीख़ जो है इस्लामी उनकी दाद शुजाअत से भरी हुई है, ख़ास तौर से फ़ातिह खैबर की हैसियत से, साहिब ज़ुल्फ़िकार की हैसियत से हम उनकी हैसियत को फरामोश नहीं कर सकते। हज़रत अली की इस वक्त जो सबसे अहम बात है और आज की दुनिया में जिसको समझना चाहिए, वो उनका बुनियादी तौर पे जो अदल का तसव्वुर था और उस पर अमल आवरी थी, वो सबसे अहम है। वो जूदो सखा से भी ज़्यादा अदल को अहमियत देते थे, इसलिए कि अदल जो है वो क्या में सिफ़ात इलाही में से है। अदल जो है वो लोगों के बीच में तफरीक नहीं करती है और इस मामले में उन्होंने कोई कभी समझौता नहीं किया। इंतहा ये कि उनके जानिसारों, चाहने वालों ने भी अगर उनसे ये कहा कि आप अशराफ अरब को अहमियत दें दूसरों पर, तो उन्होंने इससे इनकार कर दिया और बरहमी का मुजाहरा करते हुए कहा कि तुम मुझे गलत रास्ते पर डालना चाहते हो। उनका मामला ये था कि उन्होंने लोगों से साफ कहा कि अगर हसन और हुसैन भी कोई गलती करेंगे तो उनके साथ भी मैं नरमी नहीं बरतूंगा। ये हजरत अली का जो तसव्वुर अदल है, और तसव्वुर नहीं है, नजरिया नहीं है, बल्कि उस पर अमल दरामद है, वो असल में अहमियत की हामिल है। आज की दुनिया को अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है तो वो हुस्न, खैर और अदल, ये तीन चीज़ें जो हैं जो कि हमें हज़रत अली से हम हासिल कर सकते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नुमाइंदे के तौर पर वो गैर मामूली
अहमियत की चीज़ें हैं। इसके अलावा एक बात और भी है कि हजरत अली का ये रवैया अदल का, इंसाफ का, मेहरबानी का, हुस्न सलूक का, तराहुम का सिर्फ मुसलमानों के साथ नहीं था, गैर मुस्लिमों के साथ था। जॉर्ज जर्दाक ने, जो कि लेबनान ईसाई था और जिसने कि हजरत अली पर गैर मामूली काम किया और सारी दुनिया, ईसाई दुनिया में एक तरह से उसने उनको मुतारिफ कराया, उनकी किताबों के, उसकी किताब के मुख्तलिफ ज़बानों में तर्जमे हुए हैं। उसने इस बात को तस्लीम किया है कि अली जैसा शख्स जो दाद शुजात देने वाला था, साहिब जुल्फ़िकार था, अदल इंसाफ का पैकर था, ऐसा आदमी हमें दूसरा नहीं मिलता है। ये बात इसलिए अहम है कि माफ़ कीजिएगा, जो शख्स ये बात कह रहा है वो अकीदे के मामले में हजरत अली से अलग है, लेकिन अकीदत जो है और सच हकीकत जो है वो दोनों उसको कि हमें हजरत अली की शख्सियत को तस्लीम करने का पूरी तरह से मौका देती हैं। और मुझे इस बात की खुशी है कि जॉर्ज जर्दाक ने भी इसके ऊपर पूरी तरह अमल किया। हजरत अली को हम आज जब याद कर रहे हैं तो बुनियादी तौर पे हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि दुनिया के अंदर अगर हमें कोई चीज़ मुमताज़ कर सकती है, हमें किसी काबिल बना सकती है, तो वो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उसवाए हसना है और हज़रत अली जैसे उनके सहाबी, उनके चचाजाद भाई, उनके दामाद जो हैं और खलीफतुल मुस्लिमीन जो हैं, उनकी क्या मैं एक तरह से पैरवी है। ये बात मैं इसलिए भी कह रहा हूँ कि आज की दुनिया में इस्लाम और मुसलमानों की जो घेराबंदी हो रही है, उसमें अगर कोई नमूना हमारे सामने आ सकता है तो वो इसी सूरत में आ सकता है। मैं समझता हूँ कि ये आज की मशहद में होने वाली ये कॉन्फ्रेंस जो है और ये वेबिनार जो है, इस एतबार से अहम है कि ये सही वक्त पर दुनिया में उठाया जाने वाला एक सही कदम है। इस पैगाम को आम करना चाहिए, आम होना चाहिए और उससे पहले हमें अपनी ज़िंदगी में उतारना चाहिए। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि अली का इस्लाम निफाक का नहीं, इन्फाक का मजहब। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि अली के यहाँ निज़ाम मुस्तफ़ा, अखलाक़ मुस्तफ़ा से अलहदा कोई चीज़ नहीं। इन तमाम चीज़ों को हमें अपने सामने रखना चाहिए और इनको अपने लिए नमूना बनाना चाहिए, क्या मिशल राह बनाना चाहिए और मिसाल बनाना चाहिए। बहुत शुक्रिया। با نام یاد خدای بزرگ و با سلامی چو دامان پاک کتاب، عید قدیر رو خدمت همه شنوندگان و بینندگان عزیز تبریک عرض میکنم. عیدی که برای همه مسلمانان اعم از شیعه و سنی عید ولایت است و عید محترمی است. در مورد قدیر در ادب فارسی زیاد گفتگو شده. من میخوام یکی از چهره‌های شاخص ادبیات علوی رو در شعر فارسی به شما معرفی بکنم، کسی که شاید همه شما او رو میشناسید اما مرورش حتما میتونه شیرین و خوشایند باشه. مولا حسن کاشی یا ملا حسن کاشی از شاعران برجسته سده هشتم که تاریخ درگذشته او 726 هست. او کسی هستش که در بین شعرای آیینی سرای ما جزء نخستینان هست. البته ما از قرن پنجم شاعر علوی داریم مثل سراینده علی نامه که 50 سال بعد از شاهنامه حماسه خودش رو سرود، اون حماسه دینی رو، و دیگرانی که در مدیح امیرالمؤمنین شعر دارن، از جمله خود فردوسی، حکیم برجسته سده چهارم و پنجم. اما
مولا حسن کاشی به عنوان کسی که تقریبا تمامی شعرهاش در مدیح بزرگان دین و در مدیح ائمه اطهار سروده شده شاخصیتی داره. از این جهت فکر میکنم که باید او رو بیشتر شناخت و شناسوند. او کسی هستش که شعرش در سرایش دیگران تأثیر گذاشت. مثلا مولانا محتشم کاشانی 12 بند خودش رو تحت تأثیر 7 بند مولا حسن کاشی سرود. خب آثار شناخته شده مولا حسن کاشی کتاب الانشا هست. معروف ترین اثرش همین اثر 7 بند یا عقود سبعه هست. دیوان اشعاری هم داره که فکر میکنم توسط جناب آقای عباس رستاخیز منتشر شده. یکی از دوستان ما هم شادروان سعید هندی مجموعه سرودهای به اقتفای مولا حسن کاشی رو در مجموعه گرد آورده به عنوان 7 بند 70 بند. هر دوی این کتاب‌های اخیر هم در واقع دیوان مولا حسن کاشی و هم 7 بند 70 بند رو مرکز پژوهش‌های کتابخانه مجلس منتشر کرده. خب از او خواسته بودن که مدیحش در واقع شاه زمان خودش رو یعنی سلطان محمد خدابنده رو هم بگه، اما او سر باز زد از این کار و خودش در این باره میگه که من غلام حیدر و آنگاه مداحی غیر، خواجگان حشر کی معذور دارندم از این. بر همین اساس هم اکثر تذکره نویس ها ضمن صحه گذاشتن بر مدح و منقبت ائمه اطهار از سوی کاشی هم جزالت و فصاحت کلام او رو مورد تایید زدن. او رو احسن المتکلمین، ماهر، متقی، جلیل القدر، عظیم الشأن خوندن و گویا خود او مصداق این شعر خودش هست که هر دل که دوستی علی اختیار کرد، او را خدای در دو جهان بختیار کرد. خب از جهت سبک سرایندگی باید او رو از جمله قصیده سرایان به حساب بیاریم و قصیده سرایانی که از تغزل و تشبیه پرهیز کرده و مستقیما به سمت هدفش یعنی مدح ائمه رفته و در واقع معنی رو فدای لفظ نکرده و طبیعتا سخنش هم بسیار روان و قابل فهم هست و چندان نیاز به شرح و تفسیر هم نداره. کلام ساده‌ای داره، با صداقت شعر میگه و صداقتی که ریشه در اخلاص و دلدادگی او نسبت به ستودگانش داره. خب 7 بند مولا حسن کاشی نسخه های متعددی داره، از جمله نسخه بسیار نفیسی که در کتابخانه مجلس نگهداری میشه، مرقع بسیار نفیسی هست. همینطور نسخه های دیگری در کتابخانه های دیگر کشور ما ایران و همینطور سایر کشورها وجود داره و یکی از کسانی که تفسیر کرده 7 بند مولا حسن کاشی رو و این تفسیر چاپ شده اهل هند هست. الان اسمش رو حضور ذهن ندارم، اما میدونم که یکی از نخستین تفاسیر 7 بند مولا حسن کاشی در هند منتشر شده. البته داره شعرش اسم او به خاطرم میاد، اصغر حسین اگر اشتباه نکنم و به عنوان معادن الرضا این در واقع شرح منتشر شده در هند. خب اجازه میخوام که سخن رو کوتاه بکنم و یکی از این 7 بند رو به عنوان نمونه برای شما بخونم، امیدوارم که عزیزان بپسندند. السلام ای سایه خورشید رب العالمین، آفتاب عز و تمکین، پادشاه داد و دین، مفتی هر 4 دفتر، خواجه هر 8 خلد، داور هر 6 جهت، اعظم امیر المؤمنین، عالم علم سلونی، رازدار لوکشف، ناصر حق، نفس پیغمبر، امام راستین، مقصد تنزیل بلغ، مرکز اسرار غیب، مطلع یتلوه شاهد،
مقطع حبل المتین، صورت معنی فطرت، باعث ایجاد خلق، سر نسل اصل آدم، نفس خیر المرسلین، صاحب یوفون به نظر آفتاب انما، قرة العین لعمرک، نازش روح الامین، در جهان از روی حشمت چون جهانی در جهان، بر زمین از روی رفعت آسمانی بر زمین، از عطای دست فیاض تو دریا مستفیض، و از ریاض نزهت طبع تو رضوان خوش چین، کاتب دیوان امرت، موسی دریا شکاف، پردهدار بام قصرت، عیسی گردون نشین، نقشبند کافنون، از روز فطرت تا کنون، ناکشیده چون مه رخسار تو نقش مبین، ناشنیده از اوان مهد تا پایان عمر، بی رضای حق ز تو حرفی کرام الکاتبین، مثل تو چون شبه ایزد در همه حالی محال، ور بود ممکن نه الا رحمت للعالمین، آنکه مداحش خدا همدم رسول الله بود، گر کسی همتاش باشد هم رسول الله بود. امیدوارم عزیزان به سمت در این ایام مبارک 7 بند ملا حسن کاشی رو بخونن، به سمت او برن و این شاعر عاشق رو بیشتر بشناسن. خیلی متشکرم. سلام علیکم. عید قدیر مبارک. بنده تقی آبدی از تورنتو در خدمت بینندگان عزیز تبریک عید اکبر، عید قدیر را میفرستم. خیلی ممنونم آیت الله حضرت آقای مهدوی پور و جناب دکتر ربانی و جناب علی رضا غزوه و جناب مهدی عباس خانی. بینندگان عزیز، امروز میخواهم که راجع به شبغار هند، اون شعرای که در فارسی شعرهای سرودن در ثنا و مدحت مولا علی و خصوص عید نوروز. یکی از شاعر مهمی مرزا سلامت علی دبیر که در لکھنؤ زندگی می کرد، حدوداً 180 سال پیش عید نوروز و عید قدیر با هم در یک روز اومدن. یک رباعی نوشت که عید نوروز عید اکبر شد. عید نوروز عید اکبر شد، جانشین رسول حیدر شد. عدل حیدر ببین که از امروز در جهان روز و شب برابر شد. این رباعی خیلی معروف شد که یقینا عدل حیدر ببین که از امروز. یکی رباعی دیگر هم هست که همین دبیر گفته در جهان عید قدیر اومده دلشاد نمود، درس بلغ ز فلک شاه رسول یاد نمود، شد امیر دو سرا حیدر و با شیعه او ورد اکملت لکم دینکم ارشاد نمود. دبیر خیلی شاعر مهمی بود. همچنین
حضرت میرانیس هم خیلی شعرهایی نوشته در مناجات و در مدح علی. 7 بند ملا کاشی در هند در 300 سال اخیر تضمیناتی انجام شد و من خودم 16-17 تا این تضمینات را جمع‌آوری کردم و یکی از تضمینات را که این کتاب مصحف فارسی میرزا دبیر را من گذاشتم که حدوداً 180 تا بند در تضمینات 7 بند کاشی نوشته. دبیر میگه بس از ثواب که ایده غدیر اومده است، گواه قدر جناب امیر آمده است. علی وصی نبی شد از این سرور و طرب، برعکس زهره صفت چرخ پیر آمده است. مضمون نگاری دبیر در مرثیه نگاری معروف است. دهت خلق را مجدایده غدیر، سلامت علی دبیر. دهت خلق را مجدا، ده خلق را مجده ایده غدیر، وصی نبی شد جناب امیر. ز تقدیر قدر علی را بپرس، علی علی کل شیء قدیر. همین شما میدونی، از من بهتر میدونی که شبغار هند این تمام سلسله های تصوف از حضرت علی هستن، غیر از یک سلسله. ربایی که حضرت سید محمد حسینی گیسو دراز که در گلبرگه در جنوب هندوستان ایشون ارز کنم که گنبد بزرگی دارن، در 1217 میلادی بنیاد بین المللی غدیر قوم اهدای جمهوری اسلامی. این ربایی که من برای شما دارم میخونم حالا در کاشی خیلی زیبایی داخلش گذاشتن. سوره اخلاص را تو این ربایی آقای محمد حسین گیسو دراز نوشت. یا علی ذات و صفاتت قل هو الله احد. یا علی ذات و صفاتت قل هو الله احد. نام تو نقش نگین مهر الله الصمد. بر زبانت لم یلد ناصر و لم یولد قریب. شیر یزدان لم یکن خرشت له کفوا احد. دیدی شما که چه خوبی، چه با تاریخ خوبی ایشون سوره اخلاص. خیلی مشکله که در یک زبان فقره‌های قرآنی را شما منظوم کنید. همین جوری که ما میدونیم حضرت نظام الدین اولیاء که در دهلی ایشون مدفنن و مریدشون خسرو دهلوی هم همو تو پهلوش دفنه. فرمودن که منقبت ببینید شما در شان مولا علی. امامت را کسی شاید که شاه اولیاء باشد. امامت را کسی شاید که شاه اولیاء باشد. با زهد و عصمت و دانش مثال انبیاء باشد. امام دین کسی باشد که چون تاج و کمر دادش، با فرق از حل عطا تاج و کمر از انما باشد. اشاره به آیات قرآن داره میکنه. امام دی کسی باشد که در وقت ظهور او بود در کعبه
و کعبه ز کابش در صفا باشد، امام حق کسی باشد که او در طینت آدم، امام حق کسی باشد که او در طینت آدم. داری ببینید که پیامبر را بهم بوده ولایت را سزا باشد. حضرت نظام الدین اولیاء فرمودند امام حق کسی باشد که بی امر خدا هرگز نه کرده هیچ کاری او که اون کار خطا باشد. امام حق کسی باشد که باشد ساقی کوثر، امام حق کسی باشد که باشد ساقی کوثر، هما آب بقا باشد، هما شاه ولا باشد. امام حق کسی باشد که یزدان بست عقد او، امام حق کسی باشد که یزدان بست عقد او، بود خیر النساء زوجه و خسرش مصطفی باشد. این منقبت خیلی طولانیه، من در خدمت شما فقط چند تا شعر دارم. گرچه ما میخوایم راجب فارسی گویان بر شب غار هند صحبت کنیم، خیلی وقت میگیره، به خاطر اینکه این تمام شورای بزرگ سرودن ابیاتی در مدحت مولا علی و ما میدونیم که دفتری در کار باشد که این اشعار را ما در خدمت شما برسونیم. همایون، نصیر الدین همایون که فرزند بابر بود، اون هم عرض کنم که شعری خونده، کمکی گرفته بود از شاه صفوی. همایون میگه ماییم ز جان بنده اولاد علی، ماییم ز جان بنده اولاد علی، هستیم همیشه شاد با یاد علی. چون سر ولایت ز علی ظاهر شد، چون سر ولایت ز علی ظاهر شد، کردیم همیشه ورد ناد علی، کردیم همیشه ورد ناد علی. وہ حضرت بو علی شاه قلندر که ما میدونیم که همه در هند، البته در تمام شب غار هند اشعارشون بر زبانش هست، فرمودن که حیدریم قلندرم مستم، حیدریم قلندرم مستم، بنده مرتضی علی هستم. ایشون یک منقبت خیلی جالبی در مدح و ثنای مولا علی. یه چند تا شعر شما گوش کنید. ای رونق ارض و سما زینت ده عرش اولا، ای رونق ارض و سما زینت ده عرش اولا، خورشید قدرت را ضیا نور جناب کبریا، شاه سریر کن فکا مالک رقاب انس و جاں، جان جہاں روح رواں محبوب محبوب خدا، جان جہاں روح رواں محبوب محبوب خدا، بدر الدجا فرق اللقا شمس الضحا نور الہدا، بحر سخا خان عطا موجز نما مشکل کشا، ای رونق این نه چمن، ای رونق این نه سپر یعنی نه چمن، ای رونق این نه چمن، وی مظهر خلق حسن
زیب زمین شاه زمن صاحب سریر لافتا، صاحب سریر لافتا. استاد جبریل امی علام علم اولین، استاد جبریل امی علام علم اولین، تفسیر قرآن مبین، کشاف راز کبریا، اعلی نسب والا حسب، ماہ عجم شاہ عرب. اعلی نسب والا حسب ماہ عجم شاہ عرب، زرغام دین حیدر لقب عالم سبب مشکل کشا. این منقبت خیلی طولانیه، فقط میخوام بگم که اینها با عشق مولا علی هر محفل سما را رونق میبخشیدن. عیش سوار لافتا و تاجدار حلعتا، فرما روا خل کفا شاہین شہ عزو اولا. ای رونق ہر انجمن نور خدائے ظلمنن، دریائے رحمت موج زن بر بندگاں لطف خدا. ای نائب ختم الرسل حاجت روائے جز و کل، رو و خدت سر دست و گل در باغ دین. ای پیشوا، ای پیشوائے متقین و خسرو روز پسین، بر درگاہت مالد جبی بنگر تو حال خسترا. جستو ندارم هیچ کس، جستو ندارم هیچ کس در بی کسی فریاد رس. لطف و عنایت، لطف و عنایاتات تو بسو ربوده تو سرا. حیدر توی، صفدر توی، علم نبی را در توی، سرور توی، لنگر توی. ای مغفر آل ابا. شما داری میبینی که چقدر من واقعا خیلی ممنون هستم که این چیزها را در خدمت شما میفرستم. عید سعید، عید فطر و عید ضحی و عید اکبر که می اومد در هند، با عید نوروز مومینا همیشه شاد و با خوشحالی این 4 تا عید را برگزار می کردن. آخر میخوام که انشالله همه ما خوشحال باشیم و از این بلای خود این کووید 19 را که کووید 19 میگیم انشالله در امان باشیم. عید اکبر، عید غدیر خم مبارک باشد. خدا حافظ شما، خدا نگهدار. شعر فارسی به طور کلی چون در دامان آموزه‌های اسلام و قرآن متولد شده و رشد و شکوفایی پیدا کرده، به این لحاظ ارتباط وثیق و با پشتوانه‌ای نسبت به مفاهیم مذهبی دارد و یکی از جلوه‌های این خصیصه شعر فارسی توجه شاعران به پیامبر اکرم و ائمه اطهار هست و بیان فضیلت‌های اونها و حمد و ستایش اونها. از جمله حضرت علی جایگاه منحصر به فردی در شعر فارسی دارند، هم به لحاظ ارجمندی شخصیت و مقام بالای ایشون و هم وجه دیگر که برمیگرده به ولایت ایشون و جریان قدیر خم.
یکی دیگه از دلایل این که اکثر شاعران و شاید قریب به اتفاق اونها در طول تاریخ شعر فارسی یکی از مضامین چشمگیر در شعرشون شخصیت حضرت علی هست، برمیگرده به این که حضرت علی به عنوان نزدیکترین انسان به انسان کامل دارای ابعاد و وجوه متفاوت و گاه به ظاهر متناقض شخصیتی هستند و این خب شاعران رو با روحیه‌های مختلف و با گرایش‌های مختلف جذب خودش می‌کرده. ما اگر اوج حماسه رو بخوایم میتونیم در شخصیت حضرت علی و در زندگی ایشان ببینیم. از اون طرف اگر اوج عشق رو بخوایم، اوج معرفت رو بخوایم، اوج خردمندی و دانایی رو بخوایم، اوج فضیلت و علم رو اگر بخوایم، فصاحت، سخنوری و بسیاری از کمالات دیگر رو میشه در شخصیت ایشون شکل تکامل یافته شد دید و این موجب میشده که شاعران با گرایش‌های مختلف جذب شخصیت حضرت علی بشن. و خب بزرگترین شاعران شعر فارسی از فردوسی گرفته تا ناصر خسرو و سنایی و عطار و همینطور بیایم حافظ و بیدل، صائب و تا برسیم به معاصرین، همه اونها از ارجمندترین آثارشون آثاری هست که پیرامون شخصیت حضرت علی هست. من فقط از معاصرین اشاره میکنم که شهریار بخش عمده‌ای از شهرت خودش رو و رسیدنش به مقام شاعر ملی این روزگار مدیون همون غزل علیه همای رحمت هست که اون غزل توانست شهریار رو به توده های مردم معرفی کنه و او رو تبدیل به مردمی ترین شاعر قرن اخیر بکنه. من اجازه میخوام که یک رباعی و یک غزل کوتاه رو تقدیم کنم به دوستان عزیز و ارجمندم که در این همایش در کشور دوستدار فرهنگ و ادبیات فارسی هندوستان دارن برگزار میکنن. احساس بهار در کویر تو خوش است، هرچند پر از خطر مسیر تو خوش است. از مدعیان هرچه دریا دلگیر، ماییم و دلی که با قدیر تو خوش است. آنچه در سینه ما فرصت پرواز نداشت، غزلی بود که با سوز شما ساز نداشت. یا علی هر که به لب داشت به ما محرم شد، غیر این اسم شب خلوت ما راز نداشت. علم و ایمان و عمل، عاطفه و قهر و گذشت، معرفت هیچ کجا این همه ایجاز نداشت. عدل افسرده این حسرت جاویدان است، که بجز فرصت او جرأت ابراز نداشت. سبز بادا نفس آل علی تا محشر، سبز بادا نفس آل علی تا محشر، که حقیقت
بجز این عرصه پرواز نداشت. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و عرض احترام، عید سعید قدیر خم بر مسلمانان جهان مبارک باشه. دعاگو هستم که این عید سعید برای همه‌مان خجسته و سرشار باشه. یک شاعر برجسته کشمیر، جامع الکمالات حضرت ایشان جناب شیخ یعقوب صرفی در مورد مولای کائنات چنین فرمودند که چنین اشعار در مثنوی خود، مثنوی مغاز النبی اینطور هستند. فرمودند که رسولش بگفت ای برید مگر، نداری ز حب علی هیچ اثر. بگفتا بلی دوست دارش نیم، محب و غمگساری نیم. برا شفت از مصطفی ز آن سبب، برافروخت رنگ رخش از غضب. بگفت از نصیحت به آن بی خبر، که در وی گمان بد اصلا مبر. علی از منت و منم از علی، پس از من علی بر شما را ولی. نکرده بر این یک سخن اکتفا، دیگر نیز فرمود اش مصطفی. که هر کس که هستم من او را ولی، ولی وی البته آمد علی. که هر کس که هستم من او را ولی، ولی وی البته آمد علی. بسیار تشکر. خدا حافظ همه شما. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه بینندگان عزیز و ارجمند. عید سعید قدیر را خدمت همه بینندگان عزیز و سایر بشریت تبریک عرض میکنم. و این موضوع در ادبیات فارسی چجوری بهش پرداخته شده، این رو از بزرگان و سروران و استادان ما حتما میشنوید یا حتما شنیدید. بنده اینجا صرفا با قرائت دو شعر که خلاصه یک شعر فارسی است که اخیراً سرودم در وصف امام علی و یکیش هم در وصف امام علی به زبان اردوست که بر شما قرائت میکنم و خلاصه رفع زحمت میکنم. شاهان و بندگان و صغیر و کبیر ما، شاهان و بندگان و صغیر و کبیر ما. خاکند پیش پای جناب امیر ما. عارف همیشه نام تو را حرز جان کند، صوفی صلا زند که علی هست پیر ما. نادار هست آن که ندارد ولای تو، با عشق تو غنیست حقیر و فقیر ما. ای کوثر بهشتی تسنیم و سلسبیل، سیراب کن ز ابر عنایت کویر ما. ما قطره ها به جانب دریا روانه ایم، ما قطره ها به جانب دریا روانه ایم. دریاست آمده به طواف غدیر ما. این هم ز لطف توست که در شهر خاموشان، گل می شکوفد از دل و جان و ضمیر ما. در چشمه غدیر دل و دیده شسته ایم، از توست سربلند دل سر به زیر ما. برام چون شنوندگان ما صرفاً فارسی زبان نیستن و اردو زبان هم داریم که حتما این برنامه رو میبینن، من برای اون عزیزان هم یک شعر اردو میخونم. मैं अपने तमाम उर्दू ज़बान साथियों की खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हुए ये हज़रत अली के ताल्लुक़ से ये मनक़बत के चंद अशार जो मैंने उर्दू में कहे हैं वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अर्ज़ क्या है कि न हज व रोज़े में और ना मेरी सलात में है, न हज व रोज़े में और ना मेरी सलात में है। अली के इश्क़ से सारा मज़ा हयात में है, अली के इश्क़ से सारा मज़ा हयात में है। हर एक नबी ने अली को इमाम माना है, हर एक नबी ने अली को इमाम माना है। अली का जिक्र रसूलों की बात बात में है, ज़मीन से अर्श तलक
खिद्र से मसीह तलक अली के जैसा कहाँ कोई कायनात में है उनके नाम से कायम ये कुल जहान फना, है उनके नाम से कायम ये कुल जहान फना, उन्हीं की याद हर एक संग हर नबात में है। जो उनके नाम पाए तो कोई बात बने, जो उनके नाम पाए तो कोई बात बने, वगरना किसने कहा जायका ममात में है। समंदरों के तलातुम से मैं अमान में हूँ, समंदरों के तलातुम से मैं अमान में हूँ, कि कारवान मेरा कश्ती नजात में है। सलाम व दुरूद दर खिदमत तमाम बीनंदगान मोहतरम। बंदे अखलाक आहन از دانشگاه جواهرلال نهرو هند در خدمت همه شما هستم. از لحاظ تاریخی اگر ما میبینیم در هند از زمان قدیم، از قرنها که یعنی اسلام به عنوان یک دین اینجا معرفی شده، ما در میان شاعران فارسی به خصوص که از قرنها اینجا رواج داشته به عنوان زبان علمی، ادبی و هم رسمی تا قرن 19 تقریبا تمام شاعران فارسی شعرهای آیینی هم سروده هستند و هم شعرهایی در مورد حضرت پیغمبر و اهل بیت و منقبت در حضور حضرت مولا علی همچنین تمام شاعران فارسی سرودند. و جالب این است که در هند همراه با مسلمانان شاعران غیر مسلمان از میان اهل هنود و سیک ها که هستند، اونا هم در تعریف حضرت مولا علی شعرها سروده‌اند و این بسیار جالب بوده. بعداً وقتی که زبان فارسی رواجش کم شده و زبان اردو یه جوری جایش گرفته، ما میبینیم که همین سنت شعر سرایی در مدح حضرت علی اینجا هم در زبان اردو هم خیلی فراوان بوده و همچنین چه مسلمانان و همچنین خیلی از شاعران غیر مسلمان هم در تعریف حضرت پیغمبر و اهل بیت و حضرت مولا علی و واقعات کربلا درباره همه این موضوعات سروده‌اند. از میان شاعران برجسته که ما میتونیم نامشون میبریم، مثلا حضرت امیر خسرو دهلوی، حضرت جمال الدین جمالی و همچنین شاعران مثلا غزالی مشهدی، عرفی شیرازی، نظیری نیشاپوری، بیدل دهلوی و تا غالب دهلوی و اقبال لاهوری و این رواج تا امروز هم هست. و همچنین شاعران هندو بودند که اونا هم در تعریف حضرت مولا علی شعرها سروده‌اند. در این مورد کارهای تحقیقی هم انجام شده، کتاب‌ها هم نوشته شده. بنده هم در جناب حضرت مولا علی شعری دارم
که اگرچه ناقابل این شخصیت بسیار محترمه، همه مسلمانان ما هستند، در تقدیم میکنم و جسارت میکنم به عرش گوش نهادم شبی به حمدالله، به عرش گوش نهادم شبی به حمدالله، ز قدسیان بشنیدم علی ولی الله. خوشم که مهر ولی خدا نصیبم شد، خوشم که مهر ولی خدا نصیبم شد، روم به شوق زیارت به دیدن آن ماه. جهان کفر به یاد جلالتش لرزد، بیا به بازو خیبر کنش بریم پناه. به روز جنگ احد آسمانیان دیدند، به روز جنگ احد آسمانیان دیدند، که کوه کفر زبون گشت پیش تو چون کاه. نبی مدینه علم است، نبی مدینه علم است و باب آن علی است. ز راز هر دو جهان کیست چون علی آگاه، ز راز هر دو جهان کیست چون علی آگاه. منم فقیر در بارگاه آن مولا، که هست راز گشای رموز سر الله. به عرش گوش نهادم شبی به حمدالله. ممنون از لطف همه شما.